در طول تاریخ شهرها محل حضور عناصر مختلفی بودند. از عناصر تاریخی بگیرید تا المان‌های مدرن امروزی که برند خیلی از شهرهای دنیا هم هستند. اما با پیدایش ابررویدادهایی مثل جام جهانی و بازی‌های المپیک و المان‌هایی که از این رویدادها به جا می‌موند، مسئله تأثیر این رویدادها بر فضای شهری و آثار مثبت و منفی اون تبدیل به یکی از موضوعات مهم در حوزه پژوهش‌های شهری شد. تا مشخص بشه اون چیزی که از این رویدادها به یادگار میمونه الزاماً سفید و یا سیاه نیست. سلام. در قسمت قبلی این ویدیو سعی کردیم تا در رابطه با ارتباط بین برگزاری این ابررویدادها و شهر و شهرسازی صحبت کنیم و نشون بدیم که عمق این رابطه و تاثیرگذاری اون در طول زمان دچار چه تغییراتی شده. و این مسئله رو مطرح کردیم که مدیران شهری به این ابررویدادها به عنوان یک کاتالیزور نگاه میکنن که میتونه در یک بازه زمانی کوتاه مدت منجر به سرعت بخشیدن بازآفرینی و توسعه شهری بشه. نگاهی که نشأت گرفته از منطق هزینه فایده است و به طور معمول از اون برای سنجش موفقیت این ابررویدادها استفاده میشه. این در حالیه که با توجه به پژوهش‌هایی که در طی سالهای گذشته در رابطه با این موضوع انجام شده، مفهومی در رابطه با تاثیر این رویدادها مطرح شده تحت عنوان میراث شهری. ببینید، میراث شهری از نظر لغوی این برگردان واژه انگلیسی urban legacy هست. خب حالا جالبه که خود همین لگسی هم سرش دعواست که آیا واژه خوبیه ما داریم استفاده میکنیم تو ادبیات در واقع پژوهشی در مورد بازی ها یا نه. خیلیا میگن چرا از ایمپکت استفاده نکنیم، تأثیرشون، یا مثلا از هریتیج استفاده نکنیم. توی ایران هم ما هم هریتیج هم لگسی رو میراث ترجمه میکنیم. خودش اینجا ما یه ترجمه اشکال ترجمه‌ای هم داریم، یعنی در واقع محدودیت ترجمه‌ای هم داریم. ببینید، ما وقتی از میراث صحبت میکنیم، اتفاقا میتونیم در موردش فکر کنیم که چه واژه‌ای مناسبه. ما وقتی از میراث صحبت میکنیم معمولا یک جنبه مثبتی تو ذهن متبادر میشه. یعنی همیشه فکر میکنیم خب یک ارثی که به یک کسی میرسه میرسه خوبیه دیگه. هیچ وقت کسی ذهنش سمت بدهکاری و هزینه نمیره، سمت در واقع دارایی میره. برای همین اون موقعی که از میراث شهری به طور آگاهانه در پژوهش استفاده شد، واقعا نیتشون همین بود. یعنی فکر می‌کردن که خب ما بازی یک سری روی یک ابررویدادی رو میزبانی می‌کنیم و خب طبعا این یک سری آثار مثبتی برای ما داره که اون ارثیه، که اون میراثیه که از این برگزاری به ما میرسه و این اسم موند. یعنی این تعبیر همچنان مونده روی این آثار بازی‌ها، در حالی که امروز وقتی که شما پژوهش‌ها رو بررسی میکنید در حوزه تأثیرات ابررویدادها، میبینید که بیشترشون دارن تاکید میکنن نقاط منفی این میزبانی و خیلی این تناسبی با اون واژه میراث نداره. چون حداقل برای جامعه غیر متخصص وقتی شما از میراث صحبت میکنی، ذهنش به سمت تبعات مثبت بازی ها میره، نه تبعات منفیش. اتفاقا این واژه میراث یا لگسی یه دستاویزیه برای سیاستمدارها، برای تصمیم گیرا و حتی برای خود کمیته های بین المللی مثل IOC، کمیته بین المللی المپیک، و اونها اتفاقا خیلی استفاده میکنن از این واژه لگسی، چون میدونن این بار مثبت داره و ترغیب میکنه شهروندان و در واقع آحاد مردم، توده های مردم رو که حمایت کنن از برگزاری بازی ها. بنابراین این میراث از اینجا اومده، از اینجایی اومده که ابتدا فکر می‌کردن که این نگاه مثبتیه، تاثیرات مثبتی داره، اصلا ما میریم میزبانی رو بگیریم چون دنبال آثار مثبتش هستیم. امروز که در 10-20 سال اخیر این پژوهش ها نشون داده که اونقدرها هم آثار میزبانی بازی ها مثبتی، ممکنه تبعات مثبتی داشته باشه ولی تبعات منفی هم داره. یه اختلافی هم هست که حالا ما آیا همچنان باید از این واژه میراث استفاده کنیم یا دنبال یک سری تعبیرات دیگه‌ای بگردیم. ولی به طور مشخص اون چیزی که امروز در پژوهش‌ها در موردش صحبت میشه لزوما به تأثیرات بازی ها بعد از برگزاری رویداد بر نمیگرده. چون شما وقتی از میراث صحبت میکنی، حتی در مورد انسان ها، شما به اون چیزی که بعد از حالا مرگشون یا بعد از اون دوران کاریشون از خودشون به باقی میذارن صحبت میکنی. ولی امروز وقتی شما پژوهش های در واقع درباره
آثار شهری ابررویدادهای ورزشی و غیر ورزشی رو نگاه میکنید، ببینید که خیلی هاشون تمرکزشون به تأثیرات این میزبانی حتی قبل از میزبانیه، چون معمولا این شهرها چندین سال بعضا یک دهه قبلتر انتخاب میشن برای میزبانی و ساخت و سازها شروع میشه و آثارش رو هم خواهد داشت حتی قبل بازی ها. بنابراین امروز ما صحبتی که از میراث شهری میکنیم به قبل از برگزاری بازی ها، حین برگزاری بازی ها و بعد از برگزاری بازی ها معطوفه و همه اینها رو در بر میگیره. اما اینکه پژوهش‌ها چه مسیری رو رفتن، اتفاقا یک مقاله سال 2019 چاپ شد. یک سری پژوهشگر در استرالیا اومدن تقریبا تمام مقالاتی که تو ژورنال‌های علمی پژوهشی چاپ شده بود در مورد ابررویدادهای ورزشی رو بررسی کردن. خیلی پژوهش جالبیه. این نشون میده که اولا به طور خاص ما 2 دهه است که با موجی از پژوهش‌های جدی آکادمیک در مورد میراث بازی‌ها روبرو هستیم. یعنی شما خیلی در دهه‌های 70 80 90 میلادی مقالات و کتاب‌های زیادی تو این زمینه نمی‌بینید. هست ولی موجی یا جریانی راه نیفتاد. تقریبا میشه گفت از سال 2002 و جام جهانی کره و ژاپن این بحث مطرح شد، به خاطر اینکه اولا برای اولین بار جام جهانی در کشوری غیر اروپایی و غیر آمریکایی برگزار شد، آسیا، و این خودش آغاز کننده یک جریان بود. 8 سال بعدش آفریقای جنوبی میزبانی بازی‌ها رو گرفت، اولین کشوری که در آفریقا تونست میزبانی ابررویدادی رو بر عهده بگیره. همچنان مثلا قاره آفریقا میزبان المپیک نبوده. یعنی میخوام بگم ما در یک دوره گذار هستیم همین الان که داریم صحبت میکنیم. یا مثلا ریو دو ژانیرو اولین شهری در آمریکای جنوبی شد که میزبانی المپیک رو گرفت، یا قطر دومین کشور آسیایی. یعنی وقتی که یک موج جدیدی از شهرها و کشورهای جدید این میزبانی رو بر عهده گرفتن، برای اینکه در واقع هدفشون بیشتر این بود که اون در واقع برند خودشون رو معرفی کنن، اصطلاحاً ریبرند کنن خودشون رو، باز تعریف کنن اون نماد، نمیدونم حالا برندم خودش نمیدونم چی باید ترجمه کنیم، ولی اون برندشون رو تعریف کنن. این پژوهش ها به شدت اوج گرفت که ببینن اینها موفق هستن یا نیستن. این پژوهشی هم که گفتم در استرالیا انجام شد دقیقاً همین رو نشون میده که در 1-2 دهه اخیره که ما با موج جدیدی از پژوهش‌ها در برابر ابررویدادها مواجهیم و اتفاقا نشون میداد که همچنان برنامه‌ریزا و طراحهای شهری در دنیا توجه در واقع اونطوری که باید توجه نکردن به این موضوع و بیشتر پژوهش‌ها توسط متخصصان مدیریت ورزشی، تک و توک معمارها که به سازه‌ها توجه کردن و اقتصاددانها که به ابعاد اقتصادی برگزاری بازی‌ها توجه کردن و مهندسین که به مثلا توسعه حمل و نقلی، ریلی، فرودگاه‌ها و اینها توجه داشتن انجام گرفته. یعنی هنوز، یعنی شما میتونید بشمارید با انگشت که شهرسازها، یعنی برنامه‌ریزا و طراحهای شهری که مقاله داشتن در این مورد. یعنی اینقدر هنوز در جامعه شهرسازی در دنیا مهجور این حوزه. و نکته بارزتر این که حتی اون شهرسازها و حالا برنامه‌ریزای شهری، طراحهای شهری، طراحهای منظر، حتی معمارا که اومدن و پژوهش کردن، این پژوهشاشون محدود بوده به اون دوره‌ای که شهر خودشون میزبانی بازی‌ها رو به عهده گرفته. مثلا شما الان می‌بینید که یک عده در دانشگاه کالج لندن یا وارویک، مثلا دانشگاه‌های بریتانیا، در طول چند سال حجم عظیمی از مقاله ها رو منتشر کردن در مورد آثار شهری برگزاری المپیک 2012 و بعد به الان که میرسی میبینی که خیلی از اون پژوهشگرا دیگه توی حوزه کار نمیکنن، چون دیگه میزبانی رو بقیه شهر به عهده گرفتن. الان هم 10 سال 11 سال گذشته و میخوام بگم حتی اون شهرسازایی هم که اومدن روی این زمینه تمرکز کردن موقتی بوده. یعنی همچنان ما با یک موجی که به صورت جدی بیاد
نظریه سازی بکنه، یعنی چارچوب فکری تعریف بکنه از منظر تئوری‌های شهری و بعد ارزیابی کنه و تحلیل کنه برگزاری ابر رویدادها رو، ما همچنان با این موج مواجه نیستیم در جامعه شهرسازی و یه بستر بکریه برای پژوهش. همچنان یک دلیلش که این پژوهش‌ها در 2 دهه اخیر موج گرفته اینه که اولا همونطور که گفتم مقیاس بازی ها تغییر پیدا کرد. مثلا ما حالا در مورد المپیک همچنان هر دوره ورزش‌های جدیدی اضافه میشه و ورزشکاران جدیدی اضافه میشن. مثلا کاراته که در المپیک توکیو اضافه شد یا رشته‌های دیگه. در مورد جام جهانی هم به همین ترتیب، یعنی ما آخرین جام جهانی 24 تیمی سال 94 بود، بعد از سال 98 ما جام جهانی 32 تیمی داریم. خب 32 تیم با 24 تیم یه تغییر عظیمیه و از جام جهانی بعدی ما جام جهانی 48 تیمی داریم و خب وقتی که این مقیاس بازی ها افزایش پیدا میکنه تأثیراتشون هم متفاوته. این یه مطلب بعدی همونطور که گفتم کشورها و شهرهای جدیدی پا به عرصه گذاشتن که اینها همونطور که گفتم میخواستن برند خودشون رو معرفی کنن، مثل قطر، مثل کره و ژاپن، مثل آفریقای جنوبی، ولی این آگاهی رو نداشتن که خب در خیلی از زمینه ها این آمادگی رو برای میزبانی بازی ها ندارن و این منجر به تحمیل هزینه های نه تنها اقتصادی بلکه هزینه‌های اجتماعی فرهنگی بسیار گسترده‌ای در این شهرها و کشورها در 10 سال اخیر 20 سال اخیر شد. به طور خاص در ریو دو ژانیرو، به طور خاص در آفریقای جنوبی مثلا، به طور خاص در قطر. و خب پژوهشگرها معمولاً پژوهششون رو با یه دغدغه‌ای شروع میکنن دیگه، با یک سوالی شروع میکنن. وقتی این دغدغه‌ها، وقتی این تبعات منفی زیاد میشه، طبیعیه که پژوهش‌های بیشتری هم ما ببینیم. پس اولا تغییر مقیاس بازی‌ها و دوم تغییر کشورها و شهرهایی که این میزبانی‌ها رو به عهده میگیرن. میشه گفت 2 دلیل اصلیه که ما در 2 دهه اخیر با موج جدیدی از پژوهش‌ها مواجهیم که همونطور که گفتم همچنان از جنبه مطالعات شهری ما با اونطوری که باید با مقالات و کتاب‌ها مواجه نیستیم. در واقع با میزبانی کشورهای آسیایی، آفریقایی و آمریکای جنوبی و همینطور انجام پژوهش‌ها در رابطه با تاثیر این ابررویدادها بر شهرها، این مسئله مطرح شد که نگاه اقتصادی که به این ابررویدادها به عنوان جنبه مثبت میزبانی اونها وجود داره کاملا غلطه و زمانی که از جنبه‌های مختلف مثل جنبه اجتماعی به این رویدادها نگاه می‌کنیم متوجه دقیقاً همین طوریه. ببین البته حالا نمیشه گفتش که تأثیراتش در کشورهای اروپایی آمریکایی صرفاً مثبت بود، یعنی اونها هم تبعات منفی رو داشتن. یکی از بزرگترین مشکلاتی که باهاش مواجه بودن همین فیل‌های سفید بود، وایت الیفنتس. یعنی اینا می اومدن استادیوم‌هایی می‌ساختن یا حالا هتل، در واقع یک سازه‌هایی رو ایجاد می‌کردن برای بازی‌ها و بعد که بازی‌ها برگزار می‌شد تمام می‌شد اینها بلا استفاده میموند. یعنی مثلا اینا هیچ وقت اون جمعیت رو نداشتن که بیان یک استادیوم 100,000 نفری رو پر کنن، اصلا اونقدر رویداد نداشتن یا اونقدر جمعیت نداشتن. اینا تبدیل میشد به یک سری فیل‌های سفید. فیل سفید هم کلا فیل‌ها خب هزینه داره، شما باید هی برای خوراکش، برای نگهداریش هزینه کنیش، فایده‌ای هم نداره، یعنی به عنوان یه چیزی که شما نگهداری تو خونه فایده‌ای نداره. اینا هم همینطوری شدن، یعنی شما یه سری استادیومایی داشتی که سالها صرف ساخت و سازشون کرده بودی و حالا اینا مونده بودن، شما باید هی هزینه می‌کردی، نگهداریشون می‌کردی و اونقدر هم استفاده‌ای نداشتن. یعنی میخوام بگم اتفاقا از نظر فیزیکی همون شهرهای حتی در آمریکا مثلا المپیک آتلانتا 1996 هم با همین مشکل بعداً مواجه شد. یعنی ما سازه‌هایی در آتلانتا داریم همین الان که بعد بازی‌ها استفاده نشد و موند. و حتی سیدنی در استرالیا که به عنوان یکی از خود استرالیایی‌ها به عنوان بهترین المپیک تاریخ ازش یاد می‌کنن، مثلا کتاب در موردش نوشته شده، اونم با همین مواجه شد، یعنی دهکده بازی‌ها و غیره، حالا در سطوح مختلفی. یعنی میخوام بگم کشورهای اروپایی و آمریکایی هم با این مشکل از نوع دیگه مواجه شدن با این مشکل. اما اتفاقی تو مثلا برزیل افتاد یا آفریقای جنوبی یا قطر ماهیتش متفاوت بود و اون این بود که تبعات اجتماعی دامنگیر این کشورها شد به صورت گسترده. ببینید شما وقتی که دارید آثار شهری برگزاری ابررویدادها رو بررسی میکنید، خب چند تا جنبه داره.
یکیش جنبه اقتصادیه که این اولین چیزی که به ذهن همه میاد، یعنی به ذهن برگزار کننده و سیاستمدارا. اتفاقا این اون جنبه‌ایه که خیلی هم قابل سنجش نیست. یعنی ببینید برگزاری رویدادها مثل یک سازمان یا شرکت یا یک کمپانی نیست که شما داده ستانده داشته باشی به طور روشن بتونید ببینید سودآور بود یا زیان‌آور بود. شما در طول چندین سال، 10 سال، یک سری هزینه ها رو انجام میدی. اولا منشأ این هزینه ها خیلی روشن نیست، متفاوته. بعضیاش دولتیه، بعضیاش محلیه، بعضیاش بخش خصوصیه، بعضیاش خود کمیته های بین‌المللی کمک میکنن. ثانیاً شما نمیتونی تشخیص بدی که آیا ما این هزینه هایی که انجام دادیم و اگر بازی ها هم نبود انجام میدادیم یا نه. یعنی خود سر این بحث آیا میشه اینها رو منحصراً محدود به برگزاری بازی ها کرد. و بعد بازی ها برگزار میشه، شما نمیدونی تا کی میتونی درآمدی که داری از حالا ورود گردشگر، سرمایه‌گذار خارجی رو نسبت بدی به برگزاری بازی ها. یعنی شما الان مثلا نمیدونی در قطر آیا اگه الان یه شرکت بیاد یه دفتر مرکزی توی دوحه باز کنه به خاطر میزبانی جام جهانی و اون در واقع تاثیر بوده که قطر ازش ایجاد کرده یا نه. متوجه عرض من هستید؟ یعنی میخوام بگم اصلی ترین جنبش که تا حالا فکر می‌کردیم اصلی ترین جنبه اقتصادیه، خود این خیلی قابل اندازه‌گیری هم نیست. اتفاقا اون جاهایی که اندازه‌گیری شده نشون دادن که خیلی هم سودآور نیست. یعنی اگر یک شهر یا کشوری دنبال اینه که میزبانی بازی‌ها رو بر عهده بگیره به این امید که براش آورده اقتصادی داشته باشه، اتفاقا بهتر انجام نده و نکنه. به ویژه الان، حالا هی بحثم پیش میاد. حالا جالبه بدونید که ما تا قبل از جام جهانی قطر تقریبا هیچ رویداد ورزشی رو نداشتیم که شهر میزبان بیشتر از 20 میلیارد دلار هزینه کنه. مثلا ریو دو ژانیرو هزینه‌اش چیزی در حدود فکر می‌کنم 16 میلیارد دلار بود. یا همین المپیک پاریس که الان سال 2024 قراره میزبانی رو به عهده بگیره، تخمین اولیه‌شون 4 میلیارد دلار بود که حالا رسیده به 8 میلیارد دلار مثل اینکه، و 12 میلیارد، 10 میلیارد، 16 میلیارد دلار تو این اعداد و ارقام بودیم. جام جهانی قطر، کشور قطر بیش از 200 میلیارد دلار هزینه کرد. یعنی اصلا وارد یه لیگ دیگه ای شد و جوری هزینه کرد که دیگه اصلا هیچ کشور دیگه نمیتونه این باش رقابت کنه. خب وقتی شما با این مقیاس از هزینه مواجهی، به جای 1 میلیون یا 2 میلیون شما 10 میلیون بازدید کننده هم داشته باشی، نمیتونی اون آورده اقتصادی داشته باشی. پس این نشون میده که اساساً نقطه تمرکز بحث برای میزبانی بازی ها دیگه آورده اقتصادی نیست. پس اون جنبه اقتصادی که برای سالها فکر میکردن مهمترین آورده بازی هاست فعلا کنار گذاشته شده، چون حداقل پژوهش‌ها نشون میده که نه اونقدر هم مفید نیست. یه جنبه سیاسی ممکنه داشته باشه، یعنی یک گشایش‌های سیاسی رو در کشورها به وجود بیاره که خب باز این مورد به مورد متفاوته. به این مثلا ریو دو ژانیرو وقتی که میزبانی بازی ها رو گرفت، برزیل یک کشوری بود که اقتصاد شکوفا شده بود، دوران لولا دا سیلوا بود، خیلی حمایت اجتماعی بزرگی داشت و بعد شما در طول بازی ها و بعد بازی ها یه رئیس جمهوری میاد 180 درجه متفاوت، به نحوی که حتی کمیته‌ای که برای یعنی یه اربن لگسی کامیتی داشتن در ریو دو ژانیرو برای اینکه این میراث بازی ها رو بررسی کنن، حتی این کمیته رو لغوش میکنه و از بین میبرتش. یعنی از نظر سیاسی انقدر دگرگونی اتفاق میفته که شما اصلا نمیتونید اندازه گیریش بکنید. یه بحثش هم پیش بینی ناپذیر بودن اتفاقات دیگه مثل کرونا. یعنی مثلا شما یه اتفاق افتاد بین کرونا، توکیو که سالهای سال برای میزبانی بازی آماده شده بود مجبور شد بازی ها رو بدون تماشاگر برگزار کنه. یعنی آروم آروم ما به یک سری آگاهی رسیدیم که خب از جنبه اقتصادی که اساساً اولا نمیشه خیلی 100% بررسی کرد، اون جایش هم که بررسی شده آورده مثبتی وجود نداشته. از جنبه سیاسی هم که به همین ترتیب انقدر تغییر و تحولات اتفاق میفته. اما اون جنبه‌ای که در پاسخ سوال شما، اون جنبه‌ای که الان تمرکز بحث‌ها رفته به سمتش، جنبه اجتماعی است. یعنی بله همونطور که شما گفتید، میزبانی کشورهایی مثل برزیل، مثل قطر، مثل آفریقای جنوبی توجه‌ها رو به سمت جنبه‌های حقوق انسانی و حقوق بشری بازی‌ها برد و برای همینه که ما الان بخش عظیمی از مقالات رو داریم. مثلا در ریو دو ژانیرو هزاران هزار خانواده بی خانمان شدن
و خونه هاشون ازشون گرفته شد. خیلی وقتا با خشونت، فیلم هاش هست در اینترنت، بدون اینکه شاید برای بیش از 80%شون، شاید واقعا زیر 20% براشون خانه هایی در نظر گرفته شد. یعنی اینها به معنای واقعی کلمه دیسپلیس شدن، اصلا دیگه مکانی نداشتن برای زندگی. و اتفاقا خیلی جالبه بدونید که فاولاهای برزیل، یعنی این سکونت‌های غیر رسمی که تو برزیل وجود داره، برعکس خیلی از کشورهای دنیا در بهترین نقاط شهری برزیل هم هست. یعنی از جنبه تاریخی از 120 سال پیش که فاولاهای برزیل شروع کرد به پیدایش این سکونت‌های غیر رسمی، این افراد کم درآمد اومدن اتفاقا بهترین نقاط امروز ریو دو ژانیرو و سائوپائولو رو در اختیار گرفتن. یعنی روی کوه‌ها، جایی که بهترین ویو رو داشت. الان بهشون میگن پرایم لوکیشن، یعنی نقاط ایدئال، نقاط اصلی، نقاطی که شما بهترین ویو رو داری، لب ساحل و همه هم نگات میکنن، میبیننت. و در واقع اینها بهترین نقاط شهری ریو رو اشغال کردن در طول سالها، جایی که امروزه برای سرمایه گذارها ایدئاله که برن سرمایه گذاری کنن. و خب شما حالا میزبانی یک ابررویداد رو داری، اولا نیاز به فضا داری، این فضا اشغال شده توسط اونها، شما میای و با خشونت اینها رو بیرون میکنی. دوم اینکه اساسا فکر میکنه اینا زیبا نیستن. یعنی یه ویزیتور، یه بازدید کننده، یه توریست که میاد تو شهر شما دوست نداری این صحنه ها رو ببینه، چون شما فکر میکنی که اینا زیبا نیستن، پس مجبوری دیوار بکشی. یعنی واقعا اتفاق افتاده، دیوار کشیدن تو ریو دو ژانیرو و در آفریقای جنوبی هم به نحو دیگه‌ای. و در واقع اینطوری به شما بگم، برگزاری بازی ها یه دستاویزی ایجاد کرد برای این دولت ها که یک وضعیت اضطراری رو ایجاد کنن. یعنی بگن خب ما الان انتخاب شدیم برای میزبانی بازی ها، در وضعیت حساس کنونی هستیم، یک وضعیت اضطراری به وجود اومده و این توجیه کرد تمام اقداماتشون رو. این دیسپلیس کردن سکونتگاه غیر رسمی ساکنینشون، این بیمکان کردنشون، بی خانمان کردن اینها سابقه داشته در ریو دو ژانیرو، در سائوپائولو، در بقیه شهرهای برزیل. چیز جدیدی نبوده، ولی برگزاری بازی ها یک دستاویزی ایجاد کرد که اینها بیان شدت ببخشن به این. شما همین اتفاق مثلا تو قطر هم دارید. قطر وقتی که میزبانی بازی ها رو گرفت برای جام جهانی، حالا البته جام جهانی اسمش جام جهانی بود، ماهیت جام جهانی در قطر خیلی شبیه المپیک بود، چون کل اتفاقات تو شهر دوحه و یک در واقع منطقه جغرافیایی محدود میافتاد، برعکس جام‌های جهانی که تو شهرهای مختلف یک کشور میزبانی میشه. در مورد قطر خیلی اتفاقا دوحه تبدیل به دهکده‌ای شده بود. اونم همینطور. یعنی اینا فکر می‌کردن که خب ما سرمایه رو داریم، پول رو داریم و تمامه، در حالی که بقیه ملزومات میزبانی بازی ها رو نداشتن. مهمتر از همه نیروی انسانی. شما میدونید بیش از 80% ساکنین قطر قطری نیستن، اصلا مهاجرن و خیلی از اینا مهاجرین مردی هستن که مجردن و در واقع برای کارگری اومدن قطر. خب این همیشه بوده، یعنی در دهه 90 میلادی هم بوده، در سالهای مثلا 2000 تا 2010 هم بوده در قطر. ولی میزبانی بازی ها مثل یک پروژکتور یه نوری انداخت و جامعه جهانی آگاه شد، متوجه شد از تبعات حقوق بشری که داره اتفاق میفته توی قطر و حالا میزبانی این بازی ها داره. همین اتفاق تو برزیل افتاد. این تخریب سکونتگاه غیر رسمی همیشه بوده، در دهه‌های 40 50 60 70 همیشه تو ریو دو ژانیرو بوده. ولی میزبانی بازی ها به یک پروژکتور نوری انداخت که جامعه جهانی متوجه اون در واقع زشتی این اتفاقات شد. این اتفاق تو قطر هم افتاد. شما شنیدید چقدر کمپین به وجود اومد، چقدر کارگر تخمین زده میشد که به خاطر این ساخت و سازها کشته شده و چقدر قوانینی که دولت قطر مجبور شد تن بده برای تغییرشون که در واقع رضایت جامعه جهانی رو جلب کنه. بنابراین این کشورها فکر میکنن که از منظر اقتصادی آمادگی دارن، ولی حواسشون نبود که از منظر فضایی، اولا فضای شهری و بعد اجتماعی، اون آمادگی رو ندارن. و اینها چیزایی نیست که شما توی مثلا 2 3 سال 4 سال بتونید تغییرش بدید.
اینجوری میتونم توصیف کنم که بله، تبعات شهری منفی برگزاری بازی ها در شهرهای جدید آسیایی و آمریکای جنوبی و آفریقایی بیشتر از منظر اجتماعی خودشون نشون داد و عدالت اجتماعی خودشون نشون داد و اتفاقا این یکی ترسی رو هم به جان کشورهای اروپایی و آمریکایی انداخت. مثلا برای المپیک پاریس به عنوان میزبان بازی ها انتخاب شد چون هیچ شهر دیگه وجود نداشت به عنوان رقیب و این اتفاق هیچ وقت نمیافتاد. یعنی شما در طول تاریخ میزبانی جام‌های جهانی، میزبانی المپیک، همیشه یک رقابت سنگینی بین شهرها داشتی، ولی پاریس برای سال 2024 انتخاب شد چون رقیبی نداشت. رقباش روم بود، بوداپست بود و فکر کنم هامبورگ بود و همه اینها به خاطر مقاومت شهروندانشون، مقاومت مدنی که وجود داشت، به یک آگاهی رسیده بودن که این میزبانی برای ما آورده نخواهد داشت که هیچ، یک وضعیت اضطراری هم به وجود میاره که تبعات منفی خواهد داشت. اینا با فشار اجتماعی که به وجود اومد در واقع این درخواست میزبانیشون رو پس گرفتن و پاریس شد تنها شهری که موند. به طور مشابه لس آنجلس هم همین اتفاق براش افتاد و میزبان 2028 انتخاب شد چون هیچ رقیبی نداشت. به طور مشابه بریزبین استرالیا که اخیراً به عنوان میزبان المپیک 2032 انتخاب شد هم همین، یعنی هیچ رقیبی نداشت. یعنی میخوام بگم این تبعات اجتماعی خودش رو در کشورهای آسیایی و آفریقایی و آمریکای جنوبی نشون داد، بله، ولی کشورهای اروپایی و شهروندان اروپایی و آمریکایی رو هم به یک نوع آگاهی رسون که امروزه دارن یه مقاومت رو نشون بدن. اتفاقا این دلیلی شد که در چند سال اخیر IOC، کمیته بین‌المللی المپیک، در اون شاخص‌هایی که برای انتخاب میزبان تعریف میکنه و از شهرها میخواد که این شاخص‌ها رو در واقع براش پاسخی داشته باشن، اربن لگسی یعنی میراث شهری رو هم گنجوند و الان به طور رسمی IOC دنبال اینه که ببینه که میراث شهری برگزاری المپیک چی هست و خیلی هم اتفاقا امید بسته به پاریس و به لس آنجلس که نشون بده که نه اونقدرها هم که مثلا مردم فکر میکنن میزبانی بازی ها تبعات منفی نداره. مثلا ریو دو ژانیرو استثناء بود، خواهید دید که در پاریس اینطوری نیست، خواهید دید که در لس آنجلس اینطوری نیست. یعنی ما الان در یک دوره گذار و حساس تاریخی از نظر شهری هستیم و باید دید که چه خواهد شد. آیا به هر حال این شهرهای میزبان و کمیته بین‌المللی المپیک میتواند جامعه جهانی قانع کنه که همچنان میزبانی بازی ها تبعات مثبت داره یا نه تبعات منفیش همچنان بروز و ظهور خواهد داشت و ما با موج ضعیفتر و کمتری از کشورهای متقاضی برای میزبانی بازی ها روبرو خواهیم بود. تغییر ماهیت رویدادهایی مثل جام جهانی و المپیک که در طی چند دهه گذشته اتفاق افتاد و حتی مقیاس اونها را از یک رویداد صرفاً ورزشی تبدیل به ابر رویدادی تاثیرگذار بر شهرها و تغییر و توسعه اونها کرد، باعث شد تا جامعه جهانی به بررسی این تاثیر و ابعاد اون بپردازه. روندی که در نهایت منجر به تغییر نگاه در رابطه با میزبانی این رویدادها در دید مدیران شهری و حتی شهروندان شد. اما اون چیزی که در رابطه با بررسی ارتباط میان این ابر رویدادها و شهر و شهرسازی اهمیت داره، درس‌هایی که میشه از تجربیات شهرهای مختلف میزبان این ابر رویدادها گرفت. درس‌هایی که اگر به درستی به اونها توجه بشه، میتونه از آثار منفی برگزاری این ابر رویدادها کم کنه و آثار مثبت بیشتری رو به همراه داشته باشه. اون جایی که تغییرات شهری به خاطر بازی‌ها از قبل در دل طرح‌های توسعه شهری دیده شده، شما عموماً با آثار مثبتی مواجهید. اما اگر نه اینها تصمیمات موقتی باشن که قبلا در طرح‌های توسعه شهری دیده نشدند، احتمالاً بعد از بازیان به فراموشی سپرده میشن و اتفاقاً با یک سری مقاومت‌ها از طرف جامعه روبرو میشن.